7 ماه شده شاهمیر. دیگه نمیتونه بچه دار بشه. از اون زمانی که داده بودی 1 ماهش مونده. من که میگم بهش بگو بیا پیش من بمون. خواهش میکنم یکم درک کن مونا. اگه اون شاهمیر، من دارم مادر میشم. شاهمیر گفته بودی اگه من باردار بشم دیگه ازدواج نمی کنی. اینو ببین، نتیجه آزمایش. اینجا چه خبر؟ این بچه یکیه مونا؟ این بچه یکیه؟ جواب منو بده. این بچه یکیه؟ با کی ازدواج کرده؟ جواب بده. جواب منو بده. بچه یکیه؟ شاهمیر. چی داره میگه شاهمیر؟ این بچه تو نیست. گفتی به هم مهلت میدی. ببین، من 1 ماه قبل از موعد باردار شدم. امکان نداره. آزرا چی کار میکردم؟ بیماری تو که دیدم ناتوان شدم. نمیتونستم مرگ تو ببینم. میذاشتی بمیرم. چرا داری ذره ذره میکشی؟ همون بهتر که میذاشتی یه دفعه‌ای بمیرم که این اتفاق افتاد. همون موقع که شک کرده بودی از ازدواجم 1 سال میگذره. تو منو بازی دادی. منو بازی دادی شاهمیر. اینو ببین، نتیجه آزمایشمه. از چه کسایی که التماس دعا نخواستم. هر مسجد و امامزاده ای رفتم. چقدر دعا کردم و به همه گفتم برام دعا کنن که مادر بشم. اون وقت تو داشتی فریبم میدادی. هیچ وقت نمیبخشمت شاهمیر. هیچ وقت نمیبخشمت. تو منو بازی دادی. بازیم دادی. آزرا عاشق بنده تو بودم، اما اون دستمو ول کرد.